بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اما بعد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و خواهران عزیز، ما و شما در آستانه یکی از ارزشمندترین اوقات سال ایستاده ایم و قرار داریم. 10 روز اول ذوالحجه، روزهایی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درباره اشون فرمودند هیچ روزی نیست که اعمال صالح در آنها نزد الله عزوجل محبوب تر باشد از این 10 روز. از این روزهای رحمت، از این روزهای نور، از این روزهای پربرکت، از این روزهای هدایت آیا آماده ایم تا بهره ببریم؟ راه آن بسیار آسان و ساده است. برادر عزیزم، 3 گام بردار ولی با اخلاص. نخست توبه کن، توبه که از دل براید، توبه از همه گناهان، توبه از غیبت، توبه از نگاه حرام، توبه از بینمازی، توبه از سخنچینی، توبه از دروغ گفتن، توبه از خیانت و همچنین توبه کردن از سخن گفتن در مورد دین بدون علم. از همه اینها خود را پاک بساز، از همه گناهان خود را پاک بساز تا که با ملاقات الله عزوجل آماده شوی. دوم، واجبات را زیبا کن. نمازت را اول وقت بخوان، با وضوع کامل، با توجه کامل، با فروتنی، با خشوع و خضوع نماز را بخوان. پیش از آن قرآن تلاوت کن، ذکر بگو، دلت را آماده ملاقات پروردگار بکن. سوم، نوافل را بگیر، روزه بگیر، مخصوصا روز عرفه را هرگز فراموش نکن. قرآن زیاد بخوان، صدقه زیاد بده، ذکر زیاد بگو. سبحان الله، الحمد لله، لا اله الا الله، الله اکبر، لا حول ولا قوة الا بالله. از این قبیل اذکار را همیشه ورد زبان خودت قرار بده. و در نهایت زمانی را فقط و فقط برای خلوت نشستن به الله عزوجل قرار بده. ساکت بنشین، ذهنت را رها کن و تنها او را یاد کن. این ساعت است که تو را از نو می سازد، تو را انسان تازه می سازد، تو را انسان پاک می سازد، تو را انسان با فکر و با تفکر می سازد. الهی ما را در این 10 روز مبارک از غافلان مگردان. الله عزوجل ما و شما را از جمله انسان‌های نیک بگرداند. ما و شما را هم خودساز و هم جامعه ساز و هم انسان ساز بگرداند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.